Paşa bana verdi bu bana bu. Hey baba. Ya maşallah. Ya. نه ماشین نیفته بابا. ماشین بیفته خراب میشه ماشین. نه نیفته دیگه. بیفته خراب میشه. بریم این بر بریم اون بر مراقبش هستم دوانیم بقیه آشونی معدم آخزونم تخم مار آیه تخم مرغه نه این تخم مرغه بچه تخم مرغ مخلصه بکی ها مامان او چای سبزم زیاد ندار دود میکنه دمپایی تو کجای مرتضی؟ باش دمپایی باش دمپایی بابا تو آب نه ما چوب رو میزنیم تیاتش باشه بیا ما میزنیم تیاتش دیگه اینجوری میکنیم که قشنگ جاشه مرتضی بابا دوست نداری؟ یادت نشه مرتضی بابا دوست نداری؟ این نه این خیلی بزرگه اینو باید بذاریم مرتضی نکن بابایی مخلیص کنم میشکن ها آره از وقت کشیدی یا تو برقه؟ شلای کنش بگو بینده
خانم یه دونه آبکش بیدیدم من چند تا خوش انگور بردارم. با چای بکنیم دست برداریم. یه رفت توی دیگه. این روغن کاری کنم دینامه پلک شده سیخ شده روغن کاری کنم درست میشه. حالا تخم‌مرغ چند داری ببرم بیارم تخم‌مرغ. نه مرغ جانم بگو. اوه. معدن دیگه اگه بدون تو کلمه کن میشه. اینا رو بذار اینجا خراب نکن. این لیوانی کیه؟ لیوان توه؟ خب باشه این لیوان تو رو میذاریم اینجا. بیا تو دست را خوش است بگو. بیرون بشیرین بیا بغل من. بیا خوشگل من. بیا جونم. خیلی ما پوشه پوشیدی خب پوشه پوشیشتم میزنی آخه پوشه قشنگ خاکایش برو آره دیگه با خاک که نمیشه بخواه کرده خاک کرد آره دیگه بیا اینجا بیا خب ایدی سال بس بذار مامانم پوشیده اینا رو گفت نشد بلنش از وسط برو آب بکش شورک سارا بیا انگور اینجا برو آب بکش بابا. آب سرد ها بیرون
نه دست بزن ما تو بیدم مامان آبو چیز سارا آب بکشن آره بیدی مصطفی جا مونه بابا بیا سارا ما مصطفی رو انجام میدم من میدم ولش نه اما تو اون دست به اینا نزن خب خوب این انگورش بدون نه یا مصطفی راحت میکنه işin جلو سارا بسا بیا یه دونه گنجش گرفته بود باش بازی میکرد همین صبح نخورده بیا بخوردی مصطفی شب نشه برو لحن خواه خوب بابا آفرین در خانه زمون هم کم تو و میتونه با سنگ باز کنه مگه نمیتونی اینجوری بشینی ها خودت بشین باشه باشه خودت بشین خودت بشین خب باشه خوشگل من آواز میکنی آوری میبینیده Bahasa tiga. Bahasa tiga. Cacat. Cacat. Beda. Kau نباید نزدیک بچه بزنی. ما رفتیم مشهد جاتم خالی گیلاس ارزون بود گیلاس اینجا 500 تومنه اونجا 300 تومنه خیلی گیلاس چقدر فرق داره خب؟ یعنی 200,000 تومان؟ 200,000 تومان یک کیلوش فرق داره حالا آلبالوی در اصل فرق گیلاس و آلبالو چیه؟ آلبالو ترشه گیلاس مثلا شیرینه گیلاس خوشمزه تره
Albalı Gilas tavşan. درشته. Gilas درسته albalı درست. گیلاس Gilas درست. albalı اون گیلاس هم تازه چند مدله. آره. واسه درفه یه جا همینجا جا پارک گیریه. آره همینجا جا پارک گیریه. همینجا برو اینجا جا چیه؟ پرایده. ها؟ جا پرایده. اون یکی واسه اون یکی میره نه. اون یکی نه برای خب ما برو. خب میریم بازار روز. ناصر اومدم. خدا آدمون ور وایستاد. چیکار میکنه؟ چقدر با گوشی ور میره خدا داد. او چقدر هم شلوغه امروز این بازار. دونه 25 و بچه اندونایی. آره 250 گیلاسا 450 قبل از کل سردار گیلاس درجه یک بیا یک موزه چند؟ موزه چند؟ آقا پسر موزه کلی چند؟ شریم کیلو چنده؟ شش کیلو شد؟ سه نفر نه؟ شریم کیلو چنده؟ سه تا دونه دیر بس دیگه میخوام چیکار؟ آره سه تا دونه دیر. آقای اینو بکش بسیم چرا شد؟ بده هم گذارش کن پلاستیک مال کنه کار ایدی صدا کن نه خیلی میگاش به خدایی. یاراش چطوره؟ گوجه یه خانم ها شربت خنک یختر بشه خنک بفرمایید آره شمارش رو بپسیم تا کجا؟ آب از همه بهتره. تا هم داریم 20000 تومان آره. همون بگیم روات کردیم دیگه 20000 داش تابلوش افتادیم پایین ببین کارتون نیست ایدر نمیتونه بخوره دلش میسوزه آتش در آوردی؟ نگاه کن دلت بسوزه من میخوام نگاه باشه تو بخور من نگاه میکنم بیا بخور ببینم از شنگ نگاه کن بیا. میخوای 6 تایی بزنم نه اون یک رنگ نده نه میده همین علی برای یه ما شد یک کیلو با هم اصلا نباشه. سلامت بشه لیمو کیلو چنده؟ زنده بگیر حاجی رام بگیر اینجا حاجی اینجا داره کارهای الله برکت. همینو بخوری
بفرمایید سرمساق ببرید. این سرمساقا گیر نمی آید. آره فرق نمی‌کنه. بیا آقای. این آبکشه رو میده نگاه کنیم برای 20 کیلو برای جواب میده. یکی سه هم 10 کیلو دیگه. 180. آره واقعا هزینه نمی‌کنه. تو عادی می‌تونی پلاستیک گیرون شده دیگه. دو تا باتری 160,000. بله. مترو میدن دونه 35 تومن. نه بابا. مترو اینا میده 200. نه دلش بیکار. درختی دارم 80. اینا زمینی هم؟ بقیه‌اش هوایی هست. ها؟ بقیه هوایی هست این زمینی. دارم درختی دیگه همش زمینیه. بوتیار میگه درختی. چه دیگه نمیخوای؟ لوبیا سبز کیلو چنده؟ 100 یا قیتونی بیا درجه. پولاتو بده من دیگه. چرا پولاتو میدی به اونا؟ من بده من پولاتو بده من. چی بدم داداش؟ کجا برزم؟ بیا جان. پول اصلا ندارم. اصلا 1000 تومان تو بیا جیبم نیست. پولم پیدا شد تو جیب. دارم 20 کیلو 280 تومن. ولی شیرین نبود خدایی. اشکال نداره بابا تخم شیرین میشه. شکر بواشیم؟ نه تخم شیرین میشه دو بار این دیگه تکون بخوره حالش به هم می‌خوره. افغانستان میگه این دو اروپا. توت کیلو چنده توت فرنگی؟ اونا میشناسن تو. چند کیلو میخوای سر بزنم؟ 5 کیلو بده. چیکار می‌کنی؟ تاثیر میگیری؟ ما باید بگیم 200 تومن تو 300 تومن میکشی؟ هفته بعد آشوراست. باشه بازار تعطیله. طالبی 30 تومن. گیلاس 200 گیلاس 200 تومن تمام شد. گیلاس 200 تومن تمام شد. چیدر حرکت کرده در اون طرف گیر کرده. خیلی شلوغه اینجا. خیلی شلوغه. خود بازار شلوغه این. خیابونه پارک میکنه.